وزارت فرهنگ، اطلاعات، ورزش و سیاست جوانان قرقیزستان روز 26 اکتبر برای 2 ماه فعالیت سامانه ازاتک مدیا بخش قرقیزی رادیوی اروپای آزاد یا رادیوی آزادی را متوقف کرد. این وزارت گفت این تصمیم در پاسخ به یک گزارش شبکه تلویزیونی نستایش وریمیا درباره مناقشه اخیر مسلحانه در مرز قرقیزستان با تاجیکستان است. بنا به فرضیه وزارت فرهنگ قرقیزستان روز 16 سپتامبر سال 2022 در روز اوج درگیری‌ها در مرز نستایش وریمیا که در قرقیزستان همچون نیاد مربوط به ازاتک مدیا دانسته می شود برنامه ویدیویی را با نام زدخوردهای سنگین در مرز قرقیزستان و تاجیکستان نشر کرد که در آن به تعبیر مقامات قرقیز هنگام انعکاس حادثه های ولایت بادکن از زبان دشمنانه و خبر تصدیق نشده درباره گویا به تاجیکستان از طرف قرقیزستان صورت گرفتن حمله معلومات انگیزنده تشنج در جامعه و انگیزنده عداوت تبعیض و جدایی در میان شهروندان استفاده شده است. یادآور می‌شویم روزهای 14 و 16 سپتامبر سال 2022 در مرز قرقیزستان با تاجیکستان مناقشه مسلحانه روی داد که از دو طرف بیش از 130 کشته و حدود 750 زخمی به جا گذاشت. هر دو جانب یکدیگر را در آغاز حمله ایبدار می‌کنند. روز 17 سپتامبر وزارت فرهنگ قرقیزستان به ازاتک مدیا با طلب رعایت معیارهای قانونی مطبوعات و حمایت از نشر اخبار بر دروغ در اینترنت مراجعت کرد، ولی این مراجعت صرف نظر کرده شد و ازاتک مدیا به آن یگان پاسخ نداد و یگان چاره لازم نیز ناندیشید. ادعا میکنند در وزارت این نهاد روز 24 اکتبر با ارسال یک نامه به ازاتک مدیا طلب کرده است که این برنامه را بدون تاخیر از اینترنت بردارند. به این نامه پاسخ آمد که از جانب سامانه برای از پلتفرم برداشتن برنامه ذکر شده چاره‌های مربوط و کارهای فنی پیش برده می‌شوند، ولی این برنامه ویدیویی تا حال برداشته نشده است. میگویند در وزارت فرهنگ قرقیزستان رادیو ازاتک در سامانه‌اش تصدیق کرده است که از وزارت فرهنگ قرقیزستان به آنها با طلب در بین 24 ساعت از یوتیوب کانال نستایش وریمیا گرفتن ثبت برنامه مستقیم آن با نام تجالی بین گرانیت کرگستان ای تاجیکستان نامه رسید. در این نامه با امضای معاون وزیر نادر بیکوف تاکید شده است که این برنامه وضع را در جامعه تیز و تند کرده آبروی کشور را به زمین میزند، ولی پرزیدنت رادیوی اروپای آزادی یا رادیوی آزادی جیمی فلای در یک اظهارات وضعیت پیش آمده در اطراف ازاتک و تلویزیون نستایش وریمیا پرداخته گفت که رادیو به مسئولیت خود در مورد انعکاس متوازن حادثه‌ها جدا مناسبت میکند. جیمی فلای افزود ما محتوای اون برنامه رو آموختیم و یگان خیلی حالت ویران کردن معیارهایمان را پیدا نکردیم. ما به فشارها با طلب از سامانه‌هایمان برداشتن گزارش‌های متوازن خود تن نمی‌دهیم. این طلب چه از طرف کرمل صورت بگیرد و چه از طرف حکومت قرقیزستان تهدید به عنوان ژورنالیستان و کوشش‌های بستن دهان مطبوعات مستقل، این یک شیوه خودکامه است که تنها ضربه به دموکرات در قرقیزستان می شود. ازاتک بخش قرقیزی رادیو اروپای آزادی رادیوی آزادی یک کارپورات بزرگ مستقل و غیر تجارتی مطبوعاتی است که از جانب کنگره آمریکا مبلغ گذاری می شود. این رسانه در قرقیزستان رسما همچون مؤسسه ازاتک مدیا ثبت نام شده است.